درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیزم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایک ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز یک شنبه 10 می 2026 هست. ما طبق روال یک شنبه ها برای بررسی معاملات هفته گذشته میرسیم خدمتتون که با هم بررسی بکنیم معاملاتمون رو، ببینیم که هفته گذشته چیکار کردیم. هفته فوق العاده پرچالشی بود و پرضرر برای من و اینکه خیلی ضرر خوردیم و دیگه معاملات اونجوری که ما می‌خواستیم پیش نرفت دیگه. بریم بررسی بکنیم معاملات رو، ببینیم که چطور بوده و کجا به پلنمون عمل کردیم، کجا عمل نکردیم، چیکار کردیم. یه بررسی بکنیم. با من همراه باشید. خب خدمتتون عرض کنم که ما هیستوری هفته گذشته رو من آوردم، ببینیم که چند تا معامله گرفتیم. حدوداً 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 و 7 و 8 و 9 و 10 و 11 تا معامله ما گرفتیم که 2 معامله مال دوشنبه بوده، 1 معامله مال سه شنبه بوده، 2 معامله مال چهارشنبه بوده، 3 معامله مال پنجشنبه بوده و 3 معامله هم مال جمعه بوده. و از این 11 تا معامله 8 تا معاملهش ضرر شده، 1 دونه معامله ریسک فری شده و 2 تا معامله سود شده. خیلی هفته پرضرری بوده و من همه رو ضرر کردم دیگه. یعنی از روز دوشنبه که 2 تا ضرر بوده، سه شنبه تک معامله بوده، چهارشنبه 2 تا ضرر داشتم، بله ششم 2 تا ضرر بوده، چهارشنبه، پنجشنبه 1 ضرر، 1 ریسک فری، 1 دونه سود، جمعه هم که 3 تا ضرر کامل بوده دیگه. و حالا مبلغ‌های ضرر رو که می‌بینید نکنید 24 26 25 27 25 یه دونه این 32 زیاد شد که مال همون روزی بودش که چهارشنبه من اصلا کلا اشتباه تشخیص داده بودم و اینترنت خیلی اذیتمون کرد. برای همون که من معامله که باز کردم خیلی با پرش باز کرد و باعث شد که یه مقدار خدمتتون عرض شود که حد ضرر ما بزرگ بشه. در مجموع $105 ضرر بود، حدودا میشه 4 تا استاپ دیگه. دقیقاً اون $5 اضافی هم 4 تا استاپمون میشه $100. $5 اضافی هم مال همون روز چهارشنبه بودش که ما ضررمون یه مقدار بزرگ شد. ما 4 تا ضرر داشتیم و با 4 تا ضرر هفتمون رو تموم کردیم. بریم بررسی بکنیم ببینیم که اصلا چیکار کردیم هفته پیش. این روز دوشنبه که ما خدمتتون عرض شود که من این کف و سقف رو مشخص کرده بودم. این لگ اصلی من بود، اینجا نقدینگی بود دیگه. من باید این کف رو مشخص میکردم، این کف بالایی رو مشخص کردم. در واقع این اشتباه من بود که اون کفی که مشخص کردم کف معتبری نبود دیگه و این کف خیلی معتبر بود که زیرش FVG و گره داشت و اگر اینو مشخص میکردم میتونستم که اصلا وارد نشم، یعنی وارد معامله خرید بشم دیگه و سودم رو بگیرم. در صورت با اشتباه تشخیص اون کف یا سقفی که شما مثلا مشخص میکنید اگر اون معتبر نباشه، اون لگ معتبر نباشه، متاسفانه دچار اشتباه میشید دیگه. و من دچار این اشتباه شدم و 2 تا معامله سل گرفتم. چون سقف و کفم رو مشخص کرده بودم، معامله گرفتنم طبق پلنم بود، ولی نقطه‌ای که مشخص کرده بودم نقطه معتبری نبودش و اینجوری شد که قیمت اومد دوبارش هم اومد پایین. من وارد معامله سل شدم و برگشت بالا، استاپ من رو زد و با 2 معامله من تموم کردم. خب روز سه شنبه رو نگاه بکنیم. روز سه شنبه خدمت شما شد من نقاط مهم رو مشخص کردم و روی عدد روند من وارد شدم، یعنی عدد روند رو دیدم، منتظر موندم، یعنی وارد معامله خرید نشدم اینجا. البته یه لحظه هم اینترنت قطع و وصل شد دیگه، اینجا این حرکتش رو انجام داده بود. من با
علم به این که اینجا یک عدد روند 49200 هست وارد معامله فروش شدم و تیپی دوم رو گرفتم و اومدم بیرون. خیلی قشنگ طبق پلن و معامله قشنگی بود. در روز چهارشنبه خیلی پر چالش بود که اینترنت خیلی قطع و وصل میشد. من یه مقدار شهودی عمل کردم، یعنی خیلی ارق داشتم که این از اینجا و این اوردر بلاک و افیجی و اینا میریزه. زیر این سقفی که مشخص کردم وارد معامله فروش شدم، قیمت برگشت بالا، استاپ من رو زد. همینجا من باید وارد معامله خرید می شدم، ولی خب خیلی اصرار داشتم که معامله فروش رو بزنم و به خاطر همین دوباره هم وایسادم که قیمت رفت بالا، معامله فروش زدم و دوباره باز قیمت رفت بالا و استاپ من رو زد و من 2 تا معامله ضررده هم روز چهارشنبه داشتم. توی روز پنجشنبه هم من طبق پلنم نقاط رو مشخص کردم. بعد اینو به خدمتتون عرض بکنم که روز چهارشنبه پس من طبق پلنم عمل نکردم، چون اگه طبق پلن، معامله اولم طبق پلن بود، معامله دومم شهودی و خیلی ارقی بودش که من جهت بازار رو تو ذهنم داشتم که باید بیاد پایین و این اشتباه رو کردم. چند بار توی معاملاتم این کارو کردم ولی هنوز نتونستم اصلاحش بکنم. توی لحظه معاملات و توی لحظه لایو بازار این به من چیره میشه. باید اینو حتما بهش آگاهی داشته باشم که بتونم برطرفش بکنم. توی روز پنجشنبه من نقاط رو مشخص کردم و قیمت توی باز شدن بازار حمله کرد خیلی پرقدرت به سمت سقف. من بالای سقف وارد معامله خرید شدم، اما قیمت خب ریزش کرد و استاپ من رو زد. من تو معامله بعدی توی نشونه هایی که دیدم دوباره وایسادم، یه ذره بالا پایین کرد و دیدم نوسان زد. من وارد معامله فروش شدم و معامله فروش من رسید به تیپی 2، ولی من نبستم چون خیلی اعتماد داشتم که به کف روز میرسه. توی تیپی 2 که رسید اینجا به این اوردر بلاک رسید و خدمتتون عرض شد که برگشت بالا. من ریسفری کرده بودم، ریسفری منو زد، یعنی من تو تیپی 2 نبستم، اومد ریسفری منو زد، دقیقاً دوباره شروع کرد به ریختن که من زیر این کف خدمتتون عرض شد دوباره وارد معامله فروش شدم و تیپی 2 مو گرفتم. یعنی شد یه معامله ضررده، یه دونه ریسک فری، یه دونه معامله سودده داشتم که اون کار من کار درستی نبودی که تیپی 2 رسید من نبستم معاملم رو. پلن من اینه که من تو تیپی 2 باید ببندم معاملم رو، ولی خب چون ضرر کرده بودم خیلی هفته پرچالشی بود برای من و ذهنم خیلی پریشون بود و خیلی دنبال انتقام بودم، یه جورایی دنبال این بودم که سریع باید جبران کنم و جوابمو گرفتم دیگه. پس روز پنجشنبه ما با یک ریوارد مثبت تمامش کردیم. روز جمعه حضورتون عرض شود که من باید طبق پلنم وقتی رسید به سقف معامله فروشم رو میزدم، ولی چون با سرعت این کندل رو رفته بود بالا اصلا شک داشتم دیگه، وارد نشدم. حالا اوکی واردم نشدم، قیمت رسید به کف من، تو این کف خیلی بازی کرد. میبینید چقدر کندل زده و چقدر نوسان زد. 3 تا معامله من گول خوردم دیگه. تو هر 3 تا معامله من هی احساس کردم که قیمت میخواد برگرده بالا. این نقدینگی رو گفتم برداشته، چون بیشتر مواقع این جواب میده. خب دیگه بالاخره یه زمانایی هم هستش که بازار دیگه کار خودش رو میکنه دیگه و جواب نمیده. اینجا خیلی نوسان زد و من خیلی علاقه داشتم که بره بالا، ولی خب نرفت بالا دیگه. اصلا همینجا حرکت خاصی هم نکرد روز جمعه. اگه تماشا بکنید اینجا که حدودا 1 ساعتی هستش که تو همین نقطه بود، این تایم 5 دقیقه است دیگه. اینجا فکر میکنم بیشتر از 1 ساعت هم هست. بعد دوباره خیلی نوسانای کوچیک کرد و همینجا مون دیگه عملا، چون توی هفته حرکتاش رو کرده بود. ولی کلا هم بخواین حساب بکنین تو هفته هم بیشتر تو رنج بود دیگه. تو تایم بالاتر که ببینین، مثلا تو 1 ساعته که ببینین، حدودا نگاه کنید تو کل هفته 1250 پیپ تقریبا، آره 1240-50 پیپ حرکت کرد. خب برای حرکتایی که داو جونز میزنه این حرکت تو یه هفته حرکت زیاد بولدی نیست، بیشتر توی رنج بوده دیگه.
و به اون کندل هفتگیش هم نگاه بکنین نکنین همینقدر حرکت کرده و آخرش هم با یک کندل دوجی بسته. در مجموع خیلی هفته بی تصمیمی بود دیگه. از کندلش هم مشخصه که هفته بی تصمیمی بود و بی تصمیم حرکت کرد. همین 1 و 2 و 3 و 4 و 5 همین 5 تا کندله توی روزانه. و ما حالا معاملاتمون اینجوری پیش رفت دیگه که با 4 تا ضرر فعلا خیلی عقبیم و ایشالله که بتونیم توی هفته پیش رو جبران بکنیم و معاملاتمون خوب پیش بره و حرکت‌های قشنگ بزنه دیگه. دو جون خیلی تحت تاثیر اخبار ژئوپلیتیک و بگیر نگیر جنگ و بگیر نگیر مذاکرات و اینا بود و دیگه اینجوری شد دیگه. در مجموع ما این هفته رو با 4 تا ضرر به اتمام رسوندیم و بررسیش هم کردیم. اشتباه داشتیم و مخصوصا روز چهارشنبه و این بود حالا بررسی هفتگی معاملات من. بله معاملات هفتگی رو دیدید که 11 تا معامله داشتیم، 8 تا ضرر، 2 تا سود، 1 دونه ریسک فری و در مجموع با 4 تا ضرر ما هفته رو به پایان رسوندیم. امیدوارم که استفاده کرده باشین. حتما تو روال کارتون بذارید که معاملات گذشته‌تون رو حتما بررسی بکنید که خیلی کمک میکنه به رشدتون. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفا لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا اول هفته که معاملات رو دوباره شروع بکنیم شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.